اکثریت دوستای ما که در بخش آنلاین بیزنس عملا کار میکند با تولز و ابزار مختلف، فرض مثال به خاطر پیدا نمودن پروداکت و در بخش‌های مختلف دیگر تولز ضرورت دارد و از یک جای خریداری میکند که بسیار زیاد مشکل دارد. دوستای عزیز، اینی مشکل شما را ما حل کردیم. پیش از اینکه شما اقدام بکنین از یک کسی خریداری بکنین، ما برای شما ترنینگ میدیم. در هر لحظه در 24 ساعت خط همراه شما میباشیم. در هر جایی که شما همراه مشکل مواجه میشین، ما میایم مشکلات شما را حل میکنیم تا که با شکل درست همه تولز استفاده بکنین. دوستای عزیز، فقط تولز خریداری مشکل نیست، بلکه یادگیری اگر همراه کدام تکنیکال مشکل مواجه میشیم، حل کردن از او و فهمیدن از او را مهم است که باید اونو مشکلات ما حل شود. دوستای عزیز، اگر هر قسم تولز در هر بخش باشه، کیپا باشه، اسمارت اسکاوت باشه، سیلر اسیستنت باشه، جنگل اسکاوت و همه چیز دیگر، ما در خدمت شما هستیم. میتونین که همراه ما به تماس شوین و اینمی مشکل شما را حل بکنیم و در هر لحظه که همراه کدام سوال مواجه میشین، همراه با ما به تماس میشین، در اون لحظه مشکلات شما را حل میشه. و نگفته باید نمانه که ما برای شما یک ترنینگ هم در مورد تولز میتیم که چه قسم باید به شکل خوبتر و سمارت استفاده شود.